تبریک بنماید. سرفرماندهی عالی قواهای مسلح جمهوری تاجیکستان گنرال ارتش پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امام علی رحمان تاکید نمودند ارتش مقتدر و نیرومند سپر اساسی مملکت کفیل امنیت و زندگی آسایشته مردم محسوب می شود. و میدان سربازان قسم حربی 9267 با شانه‌های خشکگرد وزارت مدافع جمهوری تاجیکستان وارد گردیدند. قسم حربی نام برده دارای پرچم جنگی می باشد. افسران و سربازان این قسم حربی برای نشان دادن جسارت و متانت، دلیری و شجاعت با مکافات‌های دولتی از نام سرفرماندهی عالی قواهای مسلح جمهوری تاجیکستان سرفراز گردانیده شدند. اینک در میدان افسران و سربازان هیئت شخصی قسم حربی 9215 ریاست قشنهای سرحدی کمیته دولتی امنیت ملی جمهوری تاجیکستان در ولایت سوخ قدم می‌زنند. قسم حربی 9215 ریاست سرحدی کمیته دولتی امنیت ملی جمهوری تاجیکستان سال 1999 در زمینه شهر اسفره تأسیس داده شده برای حمایت و محافظت سرحد دولتی جمهوری تاجیکستان تمامیت ارضی صاحب اختیاری و امنیت جمهوری تاجیکستان تعیین شدند. شعبه یکم وزارت کارهای داخلی جمهوری تاجیکستان با قدم زنی صفی به میدان وارد می‌گردند. شعبه یکم وزارت کارهای داخلی در شهر اسفره جهت پیشگیری و آشکار نمودن جنایت، رعایت ترتیبات جمعیتی، امنیت شهروندان پیوسته کوشش به خرج می‌دهد. تشکیلات جمعیتی خیریه بشردوستانه سپری وحدت جمهوری تاجیکستان با افتخار وطنداری وارد میدان گردیدند. سهم راده و تشکیلات سپری وحدت در شهر اسفره برای مدافعه حدودی، برای بلند برداشتن حس وطندوستی، خویشتن شناسی و خودشناسی ملی، حمایه وطن، مبارزه با تروریسم و اکستریمیسم خیلی نظررس و باعث تحسین و آفرین است. در میدان تشکیلات جمعیتی اشتراکچیان برقرارکنی ساخت کنستیتوسیونی قدم میزنند. در به دست آوردن صلح و ثبات کشور، استقلال دولتی، وحدت ارتش تاجیک به من درس شجاعت داده است. در وطنداری برای من متانت داده است. با قدم زنی صفی به میدان شهروندان در احتیاط قرار داشته از حساب کارمندان بانک‌های شهر اسفره وارد گردیدند. حالا در میدان کارمندان جمعیت سهامی کشاده کارخانه کیمیای اسفره از حساب شهروندان در احتیاط قرار داشته قدم میزنند. حالا در میدان هیئت شخصی و شهروندان در احتیاط قرار داشته جماعت دیهات خاناباد وارد گردیدند. در میدان هیئت شخصی و شهروندان در احتیاط قرار داشته جماعت دیهات لکان وارد می‌گردند. شهروندان در احتیاط بوده و ساکنان بابت عملی نمودن هدایت‌های سرفرماندهی عالی قواهای مسلح جمهوری تاجیکستان و حمایه کشور عزیز همیشه تیارند. اینک با افتخار از وطنداری جوانان خوش‌طالع و سربلند فیلیال دانشگاه تکنولوژی تاجیکستان در شهر اسفره و کالج طبی وارد می‌گردند. این از کارمندان مقامات اجرایی حاکمیت دولتی شهر اسفره، ریاست مالیه و ناظرات انداز به میدان وارد می‌گردند.
سهم کارمندان مقامات اجرایی حاکمیت دولتی شهر اسفره آنها وطن را همچون مادر خود دوست دارند و مثل گوهر چشم احتیاط نمایند، زیرا وطن مقدسترین گنج هستی و استقلالیت نعمت بی‌بهای ملت است. و میدان هیئت شخصی و شهروندان در احتیاط قرار داشته جماعت دهات شهرک وارد می‌گردند. استقلالیت نعمت بسیار عزیز و شیرین و بجان برابر است. هر ملت و هر دولت برای آن مبارزه می‌برد. صلح ما اراده مردان خیرت سالار بود و مال خلق است. اینک کارمندان و شهروندان در احتیاط قرار داشته جماعت شهرک شورا، نورافشان و جمعیت سهامی کشاده انگشت و میدان داخل می شوند. کارمندان کارگاهی مذکور با عزم و اراده قوی جهت بلند برداشتن رشد اقتصادی و فراهم آوردن زندگی شایسته مردم شبانه روزی زحمت میکشد. در میدان هیئت شخصی و شهروندان در احتیاط قرار داشته جماعت شهرک نفت‌آباد، جمعیت دارای مسئولیتش محدود پترولیوم سوخت، جمعیت سهامی شکل کشاده سوخت نفت و گاز و لیسه کسبی تکنیکی نفت و گاز وارد می‌گردند. اینک در میدان کارمندان جمعیت سهامی زواد سمنت فراری یا حساب شهروندان در احتیاط قرار داشته قدم می‌زنند. زواد سمنت فراری سیاست پیشگرفته اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان را همه جانبه دستگیری نموده جهت عملی نمودن دستور و سفارش ها سعی و کوشش می‌نماید. در میدان هیئت شخصی و شهروندان در احتیاط قرار داشته مرکز شهر قدم می‌زنند. صاحب مرز و بام یا حدود معین شده بودن در قطار ملت، زبان و ارتش یک باشد. گذشته از این امنیت دولت ملت از صحت حالا در میدان هیئت شخصی و شهروندان در احتیاط قرار داشته جماعت دهات نوگلیم با افتخار وطنداری قدم می‌زنند. سرزمین کم زمینم تاجیکستان زنده باش، یک نشان دولت از آل سامان زنده باش. طیع و سازم کف خاکت و دامان گوهر، سرپناه خلق تاجیکستان زنده باش. جشن استقلال مبارک مادر جان عزیز، فخر با نام تو داریم تاجیکستان عزیز. و میدان هیئت شخصی و شهروندان در احتیاط قرار داشته جماعت دهات کلکن با حس بلند میهن پرستی و افتخار از آیین وطنداری وارد می‌گردند. و میدان هیئت شخصی و شهروندان در احتیاط قرار داشته از حساب کارمندان تاجیکستان در مؤسسه های بقیدگیری مال و ملکیت پیش زمان وارد می‌گردند. همزمان در میدان هیئت شخصی و شهروندان در احتیاط قرار داشته جماعت دهات چارگاه با مرام قدم زده ایستادند. زنان و بانوان نیز امروز در پهلوی مردان
در قطار ساختارهای نظامی خدمت صافدلانه بهر حمایه حفظ مرز و بوم وطن و تاجیکستان صاحب استقلال نموده ایستاده‌اند. امروز زنان فعال کشور با دستگیری اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان در ساختارهای گوناگون قدرتی صافدلانه در پهلوی مردها خدمت کرده ایستادند. میدان ماشین‌های زیرپوش جنگی و تکنیکاهای ارتلری خودرشان کلان قسم حربی نالدو 267 ماشین‌های کشتیگرد وزارت مدافع جمهوری تاجیکستان وارد می‌شوند. ماشین‌های زیرپوش جنگی برای نیست و نابود کردن قوه زنده دشمن، تکنیک‌های زیرپوش، هدف‌های هوایی و برای بردن هیئت شخصی به میدان جنگ، اینچنین برای بردن معیوبان از میدان جنگ پیش‌بینی شدند. ماشین‌های جنگی BM-1 و دانفنگ هامر ماشین‌های جنگی ارتلری بوده برای نیست و نابود کردن قوه زنده، واسطه‌های ارتلری و دریاهای ارتلری، هواپیماها در فرودگاه‌ها و غیرها پیش‌بینی شدند. تکنیک‌های جنگی مذکور برای حفظ مرز و بوم وطن سهم ارزنده داشته از عهده وظیفه‌های جنگی خود هنگام مناقشه‌های نزد سرحدی با موفقیت برآمده ایستادند. میدان تکنیک‌های زیرپوش جنگی MZ-80 کوشن‌های سرحدی کمیته دولتی امنیت ملی جمهوری تاجیکستان وارد گردیدند. ماشین‌های جنگی رزرک‌دوی، ماشین‌های مخصوص اداره کنی جنگی، وظیفه اساسی این تکنیک‌ها حمایه حفظ مرز و بوم وطن میباشد.